امشب در 24 جنوب ایران زیر ضربات سنگین حملات هوایی. گسترش حملات ایالات متحده به دست کم 35 نقطه در ایران. قالیباف میگه تهران دلیلی برای پایبندی به توافق نمیبینه. بنبست دیپلماسی در منطقه و ادامه محکومیت حملات جمهوری اسلامی از سوی امارات و شورای همکاری خلیج فارس. عراقچی راهی دوحه شد. و تحریم‌های تازه آمریکا علیه افراد و نهادهای مرتبط با تأمین سلاح برای جمهوری اسلامی. همزمان با ادامه محاصره دریایی، ایالات متحده از ادامه مسیر 2 کشتی تجاری ایران جلوگیری کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. محمد باقر قالیباف ساعتی پیش گفت جمهوری اسلامی از جنگ استقبال نمی‌کنه، اما باید همیشه برای نبرد آماده باشه. او گفته در کنار آمادگی نظامی باید از دیپلماسی و مذاکره هم برای تامین منافع ملی استفاده کرد. هرچند که رئیس مجلس ایران تاکید کرده بر اساس سیاست چشم در برابر چشم، تهران دلیلی برای پایبندی به توافق نمی‌بینه. در همین حال سنتکام اعلام کرده در پایان موج تازه حملات آمریکا، شماری از سامانه‌های دفاع ساحلی و انبار موشک در جزیره تنب بزرگ هدف قرار گرفتند. ارتش آمریکا دیشب هم در حملاتی 7 ساعته چند هدف از جمله 2 پادگان نظامی در سیستان و بلوچستان رو هدف قرار داده بود. از آغاز دور تازه حملات آمریکا در هفته پیش، دست کم 35 نقطه در ایران هدف قرار گرفتند. همزمان NBC نیوز گزارش داده هزینه نهایی جنگ ایران شاید به 100 میلیارد دلار برسه. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، حالا طرف ایرانی هم میگه دلیلی برای پایبندی به تفاهم نامه وجود نداره، این در حالیه که همینطور آتش و نبرد و درگیری بین ایران و آمریکا داره بالا میگیره. همینطوره فرداد، روز 5م دور تازه حملات آمریکا به ایران رو شاهد هستیم. ترامپ میگه فقط در 3 روز گذشته 140 هدف رو در داخل ایران هدف قرار دادیم. میدونیم آخرین دور حملات روز چهارشنبه 90 دقیقه حملات فشرده‌ای بود که میدونیم تنب بزرگ رو هدف قرار داد. وضعیت در تنگه هرمز طبق آخرین گزارش‌ها فقط 21 کشتی عبور کردن که به مراتب کمتر از 130 کشتی هست که قبل از آغاز دوباره این تنش‌ها در منطقه گزارش می‌شد. اما آنچه که اینجا در واشنگتن به طور کلی امروز مطرح هست، گزینه این هست که آقای دونالد ترامپ برای حمله زمینی به جمهوری اسلامی آماده میشه. با توجه به تمام تحرکاتی که ما روز گذشته دیدیم، مصاحبه‌ای که ترامپ با فاکس نیوز کرد، جلسه‌ای که در اتاق بحران برگزار شد، نیویورک تایمز میگه همه اینها یک در واقع مؤید یک شاهد هست. این هست که تمام حملاتی که ترامپ تا به حال داشته، یعنی تمام 4 ماه گذشته رو باید یک فاز تلقی کنیم و حالا اینجا نقطه عطفی هست که ما داریم وارد فاز دوم حملات میشیم و این گزینه حمله زمینی بسیار محتمل شمرده میشه. CNN میگه احتمالاً این حملاتی خواهد بود که به جزیره خارک خواهد بود. بعد از اینکه ترامپ در مصاحبه با فاکس نیوز احتمال حمله زمینی به ایران رو رد نکرد، گفت بذارید بهتون بگم برنامه چه هست. برنامه این هست که ما در 3 روز آینده شدت حملات رو بسیار افزایش میدیم و هفته بعد میریم سراغ پل‌ها، میریم سراغ تأسیسات انرژی اگر جمهوری اسلامی نیاد پای میز مذاکره. حالا کاری که رسانه‌ها و در واقع کارشناسان نظامی اینجا در واشنگتن میکنن، دارن در واقع امکان سنجی میکنن که آیا آمریکا واقعا میتونه حمله زمینی بکنه اگر بخواد بکنه. اگر یادمون باشه اولین بار اردیبهشت گذشته بود که واشنگتن پست یک گزارشی منتشر کرد به نقل از مقامات کاخ سفید و گفت ترامپ بسیار علاقه‌مند حمله زمینی هست، حداقل به جزیره خارک. در اون بازه زمانی گفته شده به خاطر هزینه سیاسی بالایی که داشت ترامپ صرف نظر کرد و الان هم میگن در طول 2 ماه گذشته این گزینه رو بردن زیر میز به خاطر تفاهم نامه و الان این گزینه دوباره روی میز کاخ سفید هست، دارن در نظر میگیرن. الجزیره میگه فقط هم احتمالاً جزیره خارک نیست، احتمالاً جزایری مثل هرمز و هنگام هم میدونن هدف آمریکا باشن، اما دارن امکان سنجی میکنن. میگن با اشاره به اینکه حداقل 50,000 نیروی فعال آمریکا در منطقه است، با اشاره به اینکه حداقل 20 ناو جنگی آمریکا به شمول 2 ناو هواپیمابر در منطقه هست، از نظر فنی ممکن هست. میگن اگر قرار باشه این حملات صورت بگیره، باید حمله از دریا به زمین و از هوا به زمین باشه. چه کسی میتونه این کار رو انجام بده؟ یگان 11 تفنگداران دریایی آمریکا میگن 2000 نفر هستن برای این کار آموزش دیدن، میتونن همزمان هر 2 عملیات رو انجام بدن و گفته میشه که در ناوی موسوم به باکسر هم مستقر هستن.
در کنار این لشکر 82 هوابرد آمریکا هم می‌دونیم گزینه‌ای بوده که بارها در موردش صحبت کردیم. همه اینها آماده هستن در منطقه اگر ترامپ بخواد چنین تصمیمی بگیره، از نظر فنی، از نظر لوجستیکی ممکن، اما از نظر سیاسی میگن بسیار ترامپ باید بسنجه، به خاطر اینکه با توجه به اینکه اگر بخواد چنین حملاتی بکنه فقط به جزایر جمهوری اسلامی بدون از بین بردن پدافند هوایی جمهوری اسلامی، یعنی آمار تلفات بسیار بالا، مگر اینکه ترامپ بخواد این حملات رو گسترده‌تر کنه، به مناطق جنوبی ایران رو مشخصا تسخیر بکنه. اما میدونیم که بر اساس گزارش آکسیوس، جلسه‌ای که دیروز در اتاق بحران صورت گرفته به طور مشخص به همین موضوع پرداخته شده. و برگردم اینجا به کنگره آمریکا، جایی که روز گذشته دموکرات‌ها بودجه وزارت پنتاگون رو تصویب نکردن، اما اینکه چرا این کارو کردن از خودشون، از سناتور دموکرات ایالت اریزونا بشنویم. این حرف بی‌معناست، چون جنگ با ایران در تمام این مدت ادامه داشته. ترامپ تلاش میکنه قطعنامه اختیارات جنگی رو دور بزنه. ما در تمام این مدت در حال جنگ بودیم و تشخیص اینکه جنگی در جریان یا نه بر عهده کنگره است، نه رئیس جمهوری که تعریف خودسرانه از جنگ ارائه میکنه. فکر میکنم ما در ایالات متحده همواره برای این نقش خود ارزش قائل بودیم که محافظ امنیت دریاها باشیم. نمیدونم اعمال یک محاصره دریایی دیگه چگونه میتونه شرایطی ایجاد بکنه که امنیت بیشتری برای ما به همراه داشته باشه یا ما رو به نقطه‌ای برسونه که بتونیم بگیم جنگ پایان خواهد یافت. فرداد، این بودجه مشخصا بودجه‌ای هست که به دلیل حملات به ایران مشخصا تصویب نشد توسط دموکرات‌ها. این بودجه‌ای هست که در طول یعنی سال‌های گذشته، چون بودجه حقوق سربازان آمریکا هست، همیشه با حمایت قاطع دو حزب تصویب می‌شده، اما الان به دلیل مسئله ایران و اختلافات سیاسی هست به شدت داره پنتاگون رو با مشکل مواجه می‌کنه. سناتورهای دموکرات حرفشون این هست، میگن اینها نمیتونن چنین بودجه‌ای رو بیارن بزنن روی میز ما، انگار که در خاورمیانه چه خبر هست. سناتور شاک شومر قطعاً گفت ما اگر این بودجه رو تصویب کنیم انگار که به جنگ مجوز دادیم، به همین دلیل هم حاضر نیستن چنین بودجه رو تصویب بکنن و این مسئله باعث انتقادات بسیار گسترده‌ای شده از طرف دموکرات‌ها علیه ترامپ، در حالی که می‌دونیم گزارش رسانه‌های آمریکا حاکی از این هست که هزینه جنگ بسیار بالاتر از چیزی هست که پنتاگون صحبتش رو کرده، حداقل 100 میلیارد دلار تا به الان. ممنونم از تو. مرضی حسینی از کنگره آمریکا. همین دقایق پیش هم دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در ارتباط با درگیری‌ها با ایران گفت او در حال حاضر علاقه‌ای به دادن ضرب العجل نداره. رئیس جمهوری تاکید کرد که تهران باید رفتار درستی داشته باشه، اما همزمان با ادامه تنش در منطقه و حملات ایران به کشورهای حاشیه خلیج فارس، عباس عراقچی برای شرکت در مراسم ادای احترام به امیر سابق قطر به دوحه رفته. همزمان در تهران محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری پیشین ایران به سفارت این کشور در تهران رفته و با دیپلمات‌های قطری دیدار کرده. این در حالیه که پلیتیکو از بنبست تلاش‌های میانجیگرانه قطر و پاکستان برای از سرگیری مذاکرات تهران و واشنگتن خبر میدن. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند به ما پیوستن. آقای رحیمپور، با اینکه نزاع الان بسیار بالا گرفته بین ایران و آمریکا، ولی در بین خطوط وقتی حرفای چه قالیباف چه رئیس جمهوری آمریکا رو گوش میدیم، به نظر نمیرسه که یک تغییر راهبردی معنادار در افق دیده میشه. به نظر همچنان امید دارن که این ضربات آخرش به یک مذاکره و توافق ختم بشه. درود بر شما آقای فرزاد، جناب حسامی عزیز، همینطور بینندگان محترم. تغییر راهبرد رو شاید نشه خیلی روش تاکید کرد و عبارت خیلی دقیقی اون رو برشمرد، اما موضوع افق راهبردی اینجا خیلی موضوع مهمیه، به دلیل اینکه اون هدف نهایی که ایالات متحده در حال دنبال کردنش هست، یعنی در واقع اینکه جلوگیری بکنن از هر گونه دسترسی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای و فعلا راهبردشون راهبرد مذاکره و دیپلماسی هست، از رهگذر حل مسئله تنگه هرمز در جنوب ایران میگذره و تا این موضوع برطرف نشه اساساً چنین امکانی فراهم نخواهد شد که اون مذاکرات حتی برگزار بشه، چه برسه به اینکه به توافق نهایی منجر بشه. هم جمهوری اسلامی و هم ایالات متحده بر سر تنگه هرمز منازعه بسیار جدی دارن. جمهوری اسلامی تلاش میکنه از این تنگه به عنوان یک اهرم فشار استفاده کنه که موقعیت چانه‌زنی خودش رو بالا ببره. ایالات متحده تلاش میکنه این کار
از این کار ممانعت بکنه، یعنی از تبدیل تنگه به اهرم فشار ممانعت کنه تا موقعیت شانزده جمهوری اسلامی پایین بیاد. این درگیری های فعلی، یعنی 6 دور درگیری که در دوره اصطلاحاً آتش بس یا وقف در جنگ صورت گرفته، عمدتاً متمرکز بر همین مسئله بوده. بنابراین این باعث شده که فعلا تفاهم نامه معلق بشه، مذاکره ها در وضعیت بنبست قرار بگیره تا مشخص بشه که کدوم سمت دست بالاتر رو در میدان تنگی هرمز به دست میارن. بنابراین فعلا تغییر راهبرد وجود نداره، اما یک افق راهبردی هست، اون همینه که مسئله تنگی هرمز به نفع یکی از طرفین بایستی حل و فصل بشه. آقای حسامی، آیا شما چنین موضعی رو که گفتم میبینید که آمریکا بخواد یک تغییر موضع اساسی در مقابل جمهوری اسلامی نشون بده، مثلا بره دنبال تغییر رژیم؟ چون در این لحظه هنوز رئیس جمهوری آمریکا همچین حرفی نمیزنه. به نظر میرسه که میخواد ضرباتی به جمهوری اسلامی بزنه که اونها رو متقاعد بکنه به یک توافق برسن. فکر میکنم صداتون قطع هست آقای حسامی، اگه میکروفونتون رو باز کنید. درسته، من همونجوری که خودت الان گفتی، تفاهم نامه در واقع اون حالتی بود که به حالت دتاند یا آشتی یا یک در واقع رویکرد جدیدی نسبت به جمهوری. خب به نظر میسه که ارتباطمون با آقای حسامی و رحیم پور مختل شده. اگر بتونیم در ادامه به آقایون باز خواهیم گشت. اما فعلا تصاویر زنده داریم از بونوس آیرس در آرژانتین و اجتماع هواداران تیم ملی آرژانتین. کمتر از نیم ساعت 20 دقیقه تقریبا به بازی مونده. همونطور که میدونید آرژانتین از دقایق دیگه در مرحله نیمه نهایی جام جهانی به مصاف انگلستان میره. برنده مسابقه راهی فینال خواهد شد و روز یکشنبه در نیویورک به مصاف تیم ملی اسپانیا خواهد رفت. تصاویر زنده هم تا لحظات دیگر از لندن خواهیم داشت و هواداران تیم ملی انگلستان رو خواهیم دید. اگر همکارانم تصویر لندن رو هم پخش بکنن. بله اینم لندن هست و طرفداران تیم انگلستان که حدود 18 دقیقه دیگه به مصاف آرژانتین خواهند رفت و برنده این مسابقه در فینال بازی ها به مصاف اسپانیا میره. خب فکر میکنم ارتباطمون با آقایان حسامی و رحیم پور دوباره برقرار شده. هم از شما هم از آقایون عذرخواهی میکنم به خاطر کیفیت بد ارتباطی. آقای حسامی با شما ادامه میدم. داشتید خب به نظر میسه آقای حسامی رو نداریم، فقط آقای رحیم پور رو داریم. آقای رحیم پور چقدر فکر میکنید که این تبادل آتش میتونه به تغییر موضع یکی از دو طرف ختم بشه؟ چون به نظر میسه که هر دوتا نمیگم دست خیلی پری دارن ولی بدون امکانات هم نیستن. هم آمریکا توان نظامی بسیار برتری طبیعتا داره، هر موضعی رو بخواد کم و بیش در سراسر ایران میتونه هدف قرار بده، و هم ایران هم بالاخره این ابزار تنگی هرمز رو پیدا کرده و هر لحظه اراده بکنه حتی با نیروهای نظامی کمتر و ضعیفتر میتونه این آبراه رو ناامن بکنه. خب به نظر میسه که این ارتباط صوتی ما همچنان دچار اخلال هست. ظاهرا آقای رحیم پور صدای من رو نمیشنوه. من عذرخواهی میکنم از ایشون و از شما. خب تا این بحران فنی ما حل بشه بریم دوباره حامیان تیم آرژانتین و انگلستان رو ببینیم. حامیان آرژانتین رو میبینید با لباسهای معروف سفید و آبی مورب آرژانتین منتظرن تا حدود 15 دقیقه دیگه به مصاف انگلستان برند. رقابتی بسیار نفسگیر خواهد بود هم برای حامیان آرژانتین هم برای انگلستان. برنده این بازی در نهایی در فینال به مصاف اسپانیا خواهد رفت که در یک رقابت نفسگیر اونها هم موفق شدند که به
نهایی به فینال بازی‌ها برسن. تصاویر زنده رو می‌بینید از بوئنوس آیرس، پایتخت آرژانتین و حامیان تیم آرژانتین. با شدت گرفتن تنش‌ها در تنگه هرمز، میانگین قیمت بنزین در جایگاه‌های سوخت کانادا نسبت به هفته پیش حدود 3.5 سنت در هر لیتر بالا رفته. تحلیلگران پیش بینی می‌کنند در روزهای آینده قیمت بنزین در این کشور بین 5 تا 10 سنت دیگه در هر لیتر بیشتر بشه. علاوه بر جنگ در خاورمیانه، حملات پهپادی اوکراین به پالایشگاه‌های نفت روسیه از عوامل افزایش قیمت بنزین عنوان شده. جزئیات بیشتر از مهسا مرتضوی. با توجه به ادامه بحران جهانی انرژی در پی بسته بودن تنگه هرمز و ادامه درگیری‌های جمهوری اسلامی با آمریکا، همچنان قیمت بنزین رو به افزایش هست در سراسر دنیا و کانادا هم از این مشکل بی بهره نبوده. اینجا در کانادا قیمت بنزین همین امشب حتی قرار هست 7 سنت بالاتر بره، میانگینی که نشون میده که از ماه گذشته تا به حال، که از زمانی که توافق صلح شکل گرفت و تا به امروز، این بالاترین قیمتی هست که متقاضیان سوخت در کانادا با اون روبرو میشن. وضعیت در شرق کانادا حتی بدتر هم هست در استان‌هایی مثل نووا اسکوشیا و نیوفاندلند که وابسته هستند به واردات بنزین از اروپا. قیمت بنزین بالاتر هم هست، حتی رکورد شکسته بعد از استان بریتیش کلمبیا که همیشه گرانترین استان هست از نظر سوخت. حالا نووا اسکوشیا و نیوفاندلند از اون پیشی هم گرفتن. اما در کانادا قیمتی که امروز در جایگاه‌های بنزین ارائه میشه قیمتی هست که برای جایگزین کردن این بنزین مصرفی امروز در نظر گرفته میشه. با توجه به ادامه پیشبینی‌ها در جهت تنش‌های ادامه‌دار در تنگه هرمز، حالا برای اینکه بتونن در قسمت امن خودشون رو قرار بدن، قیمت بنزین رو افزایش دادن تا بتونن اون رو جایگزین بکنن. دولت کانادا که پیشتر مالیات مازاد بر بنزین رو برداشته بود، حالا ممکن هستش که در نظر بگیره تا انواع دیگر مالیات رو هم از بنزین حذف بکنه. مهسا مرتضوی، تورنتو. پژوهشگران مؤسسه کالونیسکای سوئد در مقاله تازه هشدار دادند که جنگ اخیر فراتر از پیامدهای نظامی، سیاسی و انسانی، سلامت روان ایرانیان خارج از کشور رو هم تحت تاثیر قرار داده. به گفته اونها، نگرانی مداوم درباره خانواده و نزدیکان در ایران، پیگیری لحظه به لحظه اخبار و مشاهده تصاویر جنگ میتونه اضطراب، استرس و دیگر آسیب‌های روانی رو در میان ایرانیان مهاجر تشدید کنه. جزئیات بیشتر در گزارشی از همکارم مهران عباسیان. کارولینسکا یکی از معتبرترین مراکز پزشکی و پژوهشی جهان در سوئد، مرکزی که هر سال برنده جایزه نوبل پزشکی رو انتخاب میکنه. حالا تعدادی از پژوهشگران این مؤسسه همراه با پژوهشگرانی از چند کشور دیگه در مقاله‌ای هشدار دادن که جنگ جمهوری اسلامی، اسرائیل و آمریکا فقط سلامت روان افراد و داخل منطقه درگیر تحت تاثیر قرار نمیده، بلکه میلیون‌های ایرانی خارج از کشور رو هم درگیر کرده. در این مقاله اومده که بسیاری از ایرانیان خارج از کشور از زمان آغاز جنگ مدام اخبار رو دنبال میکنن، تصاویر حملات رو در شبکه‌های اجتماعی میبینن و نگران خانواده و نزدیکانشون در ایران هستن. به گفته پژوهشگران، همین شرایط میتونه باعث افزایش اضطراب، استرس، بیخوابی و حتی علائم ناشی از آسیب‌های روانی باشه. پژوهشگران همچنین به موضوعی اشاره میکنن که اون رو احساس گناه بازماندگی مینامن، یعنی افرادی که خودشون در امنیت زندگی میکنن اما اینکه عزیزانشون در ایران با خطر جنگ روبرو هستن احساس عذاب وجدان و درماندگی میکنن. پژوهشگران در پایان از دولت‌ها و نظام‌های درمانی کشورهای میزبان خواستن سلامت روان جوامع مهاجر از جمله ایرانیان رو جدی بگیرن، خدمات مشاوره و روان درمانی متناسب با زبان و فرهنگ اونا ارائه کنند و حمایت‌های بیشتری در اختیار افرادی قرار بدن که از پیامدهای روانی این جنگ آسیب دیدن. پیام اصلی این مقاله اینه که آثار جنگ به مرزهای جغرافیایی محدود نمیشه و حتی هزاران کیلومتر دورتر از میدان نبرد هم میتونه سلامت روان انسان‌ها رو تحت تاثیر قرار بده. خب دوباره ارتباطمون با روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی برقرار شد. آقای رحیم‌پور، عذرخواهی می‌کنم، کیفیت ارتباطی ما مثل کیفیت عبور و مرور کشتی‌ها امشب در تنگه هرمز بود. اینو داشتم ازتون می‌پرسیدم که با این ادامه حملاتی که ایران به کشتی‌های تجاری انجام میده و آمریکا مواضع جمهوری اسلامی رو عموماً در جنوب ایران هدف قرار میده، آیا میشه
در افق وضعیتی رو دید که یکی از طرفین حاضر باشه امتیازاتی بده و دوباره به اون تفاهم نامه برگرده، یا فکر میکنید که این شروع یک نزاع بزرگتره؟ الان چیزی که هر دو طرف امیدوار به این هستن همین موضوعیه که شما دارید مطرح میکنید. امیدوار هستن با تداوم این وضعیت، یعنی اینکه تنش در سطح قابل توجهی افزایش پیدا کرده، البته در آستانه یک جنگ تمام عیار داره کنترل میشه، منجر به این بشه که یکی از طرفین کوتاه بیاد اصطلاحاً. الان شاید آرزوی اونها این هست که چنین اتفاقی بیفته. یک مقدار بعید هست در شرایط کنونی که چنین وضعیتی رخ بده. اون هم به دلیل اهمیت راهبردی هست که مسئله تنگی هرمز همونطور که در بخش قبلی عرض کردم برای طرفین ایجاد کرده. جمهوری اسلامی از یک طرف میدونه که با فشار بر تنگی هرمز در واقع داره بازارهای جهانی انرژی رو تهدید میکنه. این میتونه بر ایالات متحده فشار بیاره. آمریکا میدونه که اگر تنگی هرمز رو به روی جمهوری اسلامی ببنده، محاصره رو ادامه بده و بمباران رو افزایش بده، وضعیت اقتصادی چه در بعد نظامی چه در بعد معیشتی در جمهوری اسلامی بحران بیشتری رو ایجاد خواهد کرد، فشار سیاسی رو افزایش خواهد داد. این که امروز قالیباف در اون پیامی که منتشر کرده اصل مذاکره رو منکر نمیشه، برخلاف چیزی که خامنه ای مدت‌ها میگفت نه جنگ نه مذاکره، قالیباف میگه که نه از جنگ و نه از مذاکره باید هراس داشته باشیم، به دلیل اینه که چنین چشماندازی در جمهوری اسلامی وجود داره. این مجموعه اون تصویر هست. اما اگر جمهوری اسلامی در مقطع کنونی اینی که دارم عرض میکنم به عنوان مانع مطرح میشه، اگر جمهوری اسلامی در مقطع کنونی از مسئله تنگی هرمز عقب نشینی بکنه و کوتاه بیاد، قاعدتاً در موضوعات دیگر هم این امکان رو برای آمریکا فراهم میکنه که با اعمال چنین فشارهایی وضعیت رو در واقع به نفع خودش تغییر بده. بنابراین این که هر دو تا آرزو دارن که تغییر موضع در طرف مقابل اتفاق بیفته واقعیته، اما این که امکان تحقق این وجود داره از نظر من با تردید جدی مواجهه و من فکر میکنم که این درگیری ممکنه که ابعاد وسیع‌تری رو به خودش بگیره. ممنونم از شما. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. ارتباطمون دوباره با آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند هم برقرار شده. آقای حسامی، به شکلی اینو ازتون پیشترم پرسیدم، آیا میبینید که آمریکا بخواد تغییر موضع بده دوباره برگرده به تغییر رژیم در ایران؟ چون در این حرفای اخیر آقای ترامپ کمتر چنین موضعی رو شنیدیم. یک بار گفته بودش که چیزی از جمهوری اسلامی باقی نخواهد ماند، اما دیگه تکرار نکرد حرفای این چنین رو. به نظر میاد بیشتر میخواد با فشار نظامی موضع سیاسی اونها رو تغییر بده. بله، ببینید درسته، قبل از تفاهم نامه مسئله تغییر رژیم رو هم حتی یه جوری بازبینی و بازگو کردن که یعنی این اتفاق افتاده، چون یه عده‌ای کشته شدن، یه عده دیگه اومدن سر کار، یعنی خواستن اینو توجیه کنن. اما بعد از تفاهم نامه که قرار بود در حقیقت اون اعتماد سازی رو کنه، به اینجوری به نظر میمد که در واقع آمریکا یا ترامپ رویکرد متفاوتی با جمهوری اسلامی خواهد داشت بعد از این اتفاقایی که در منطقه افتاد و تنگی هرمز. بنابراین اون مسئله تفاهم نامه داشت رویکرد آمریکا رو نسبت به جمهوری اسلامی عوض می‌کرد. الان همونجوری که گزارش هم دادید، خبرنگاراتون هم گفتن، اینی که وظیفه وزارت دفاع و سازمان امنیتی آمریکا این است که سناریوهای متفاوت رو در واقع ارائه بده و مکانیزم پیاده کردن اون سناریو رو ارائه بده. بنابراین اینکه تمام گزینه‌ها روی میزه بیشتر از هر روزی متبلور و ملموس شده. اما اینم که شما میگید به نظر من درسته که در حقیقت رژیم چنج، اگر مسئله افغانستان و عراق در نظر بگیریم، اگر سوریه رو ببینید میبینید کار ساده ای نیست. اینی که شما جنگ رو ببرید و بعد صلح رو بتونید مدیریت کنید، دو تا مسئله متفاوته و من اراده سیاسی رو در آمریکا نمیبینم که برای رژیم چنج به اصطلاح ظرفیتش داشته باشن، مخصوصا قبل از انتخابات، مخصوصا در وضع کنونی که راهکار نظامی و کوتاه مدت بدتر میکنه در واقع این مسئله رو، نه بهتر.
از نظر اقتصادی میگم. بنابراین من اینو میبینم که رژیم چنج ممکنه کنار گذاشته بشه. ممکنه نهایتاً همون جوری که قبلا هم اشاره کرده بودن خود وزارت امور خارجه و ونس و ترامپ، آدمای معقولی در رژیم پیدا کنن که بتونه باشون کنار بیاد. یعنی شما یه لایه رو از بین بردید، یه لایه دیگر هم از بین ببرید، دستشون هم با حملات محدود به جنوب ایران یکم قوی تر کنید، یه دیگه بیان سر. ممنونم از شما آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما. در دقایق گذشته صدای انفجار مهیبی در اربیل عراق شنیده شده. خبرگزاری‌ها و سرویس‌های امنیتی عراق دارن میگن که یک پهپاد انفجاری در آسمان اربیل توسط پدافند هوایی هدف قرار گرفته و صدای انفجار ناشی از اون بوده. در پی ادامه حملات موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه هم دبیرکل شورای همکاری خلیج فارس تهران رو به ایجاد آشوب در منطقه متهم کرده و حملات به بحرین، کویت و اردن رو تحولی خطرناک در تنش‌های منطقه خونده. وزارت خارجه امارات هم حملات به کویت، بحرین و پایگاه هوایی العدید در قطر رو به شدت محکوم کرده. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، به نظرتون چه اتفاقی دیگه در این کشورهای حاشیه خلیج فارس باید بیفته که اونها یک اتحاد نظامی شکل بدن علیه ایران؟ چون به نظر میسه که فعلا فقط رویکردشون تا اندازه زیادی تحمل هست، حملات بی سر و صداست که مگر در رسانه ها درز بکنه خودشون رسما اعلام نمیکنن و تشویق تهران و واشنگتن برای مذاکره. واقعیت اینه که این شورای همکاری خلیج فارس از یک شورای سیاسی تاکنون فراتر نرفته و هنوز موفق نشدن یک شورای نظامی با یک سیاست واحد تشکیل بدن. شما عملا روابط اینها رو با اسرائیل نگاه بکنید که بحرین و قطر چه راهی میرن، بحرین و امارات چه راهی میرن، قطر و عربستان چه راهی میرن، کویت چه راهی میره. یعنی حتی در سیاست خارجیشون هم، سیاست دیپلماسیشون تا برسه به سیاست نظامی، حرکت واحدی ندارن، برای اینکه به هر حال بین اینها این نوع رقابت وجود داره و ارزیابی هاشون هم متفاوته. قطر و عمان مثلا اعتقاد دارن، حتی یک مقاله امروز در روزنامه لوموند نوشته بودی که از وزرای خارجه اینها که بایستی که با جمهوری اسلامی ساخت، نمیشه کاری کرد، ولی همشون یه چیزی توافق دارن و اون این که همشون آزادی بی قید و شرط در تنگه هرمز رو میخوان و از اونجایی که جمهوری اسلامی ظاهرا اینو تبدیل کرده به یک مسئله حیاتی، ناموسی، امنیتی برای خودش. همین امروز به دقیقاً نیم ساعت قبل آقای قالیباف یه مصاحبه‌ای داشته، گفته که امنیت ایران با تسلط بر تنگه هرمز هست. بعدم گفته که اگر تفاهم نامه این تسلط رو برای ما به اصطلاح تضمین نکنه، هیچ برگیری یا وابستگی به این تفاهم نامه نخواهیم داشت. آقای باقری کنی معاون شورای امنیت ملی آمده گفته که اصلا ما بایستی 2 لایه از به اصطلاح دولت مردان آمریکایی رو قصاص بکنیم به خاطر کاری که کردن و خامنه‌ای رو کشتن. و شما در نظر بگیرید که کی این دور جدید حملات شروع شد. دور جدید حملات موقعی شروع شد که آقای عراقچی هنوز از دوحه از عمان برنگشته بود، از عمان برنگشته بود که حملات به عمان شروع شد. رفته بود اونجا در شنبه گذشته، نه این شنبه، شنبه قبل، که با عمان به یه راه حل مشترکی برسه، چون به هر حال عمان قسمت جنوبی تنگه هرمز هست، که عمان و ایران اعلام بکنن بله تنگه هرمز مال ماست و ما اینجوری قرار شده اداره کنیم. در حالی که عمان اعلام کرد که نخیر، تنگه هرمز علیرغم رابطه خوبی که ما با شما داریم یک آبراه بین‌المللی است. هنوز هواپیمای عراقچی از عمان به تهران ننشسته بود که به عمان حمله کردن. به قطر هم چون قطر هم در مورد تنگه هرمز یک
موضع کاملا روشنی داره. به همین علت به این دوتا حمله کردن، به بقیه هم که از قبل حمله میکردن. اینه که فعلا علیرغم مسافرت این آقای عراقچی هم امروز به دوحه هیچ گونه نشانی از نزدیکی نیست. یعنی زمان اون که قطر بره و به اصطلاح این گفتگوهایی که همیشه انجام میدیده به عنوان میانجیگر و در پشت پرده و بعد آخر سر به یک توافق حضوری میرسیده و غیره، اینها یک گذشته اون دوران عملا. چون جمهوری اسلامی که عملا اعلام میکنه ما تنگه هرمز رو باید داشته باشیم، ترامپ اعلام کردی که اصلا جمهوری اسلامی باید کتباً و رسما بنویسی که تنگه هرمز آبراه بین المللی هست. امروز هم که جلسه به اصطلاح در اتاق سفید جلسه بوده که چگونه برخورد بکنن. من فکر کنم این برخوردهای آمریکا با جمهوری اسلامی ادامه پیدا خواهد کرد تا منتظر باشن یه تغییراتی در جمهوری اسلامی صورت بگیره. ولی مثل اینکه جمهوری اسلامی هنوز توان به اصطلاح بردباری داره، هنوز توان مقاومت داره. تا زمانی که موشک و پهپاد هم در اختیار داره میتونه یه عکس العمل نشون بده. و همین علت شما میبینید که حملات فعلا سراسر جنوب ایران هست. همه اون مناطقی هستن که آمریکا میگه که مرکز پرتاب موشک و فرستادن دو هست. اینی که انتظار اینی که کشورهای خلیج فارس یک پارچه عمل بکنن وجود نداره، ولی جبهه های تشکیل شده. امارات و بحرین و تا حدودی کویت رفتن پای این که صراحتاً یک اقدام عملی علیه جمهوری اسلامی بکنن. مسافرت هایی هم بین این سه تا صورت گرفته، ولی بین قطر و عمان و عربستان سعودی فرق میکنه. البته عربستان یک موضع بسیار سختی گرفته، بعید نیست عربستان هم وارد کار عملی بشه و اونم به خاطر مسئله یمنه، چون جمهوری اسلامی مثل این که در پی این هست که به کمک حوثی‌ها باب المندب رو هم ببنده. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. همکارم مراد ویسی هم از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. مراد، خیلی در مورد تحولات منطقه از تصویر بزرگ صحبت کردیم، اما در داخل خود ایران آقای ترامپ یک مصاحبه هم اخیر داشت و بهش اشاره کرد. آیا ممکنه واقعا قالیباف و تیم مذاکره کننده کل سکان به دست ندارن و بخشایی هستن در داخل حکومتون، بخشای تندروتر که دارن تلاش میکنن که اصلا این تفاهم و توافق رو به شکست منجر کنن؟ همینطوره به نظرم. یعنی در درون جمهوری اسلامی اختلاف شدیدی وجود داره و باندهای قدرت در حال رقابت با همدیگه هستن و موضوع مذاکره با آمریکا یا جنگ با آمریکا یک اختلاف واقعیه، ولی ریشه اصلی به این برمیگرده که باندهای قدرت دارن از این موضوع برای حذف همدیگه استفاده میکنن. یعنی مذاکره با آمریکا یا جنگ با آمریکا موضوع اصلی نیست. موضوع اصلی اینه که این باندهای قدرت بعد از خامنه‌ای آرایش قوا به هم خورده، دیکتاتور مرده، اون دستی که رو سر همه این باندهای قدرت بود اون دست حذف شده، رهبر جدید اگرم زنده باشه ضعیفه، حاضرم نیست، غایبه و این باندهای قدرت حالا میخوان یک آرایش قدرتی رو به نفع خودشون شکل بدن و طبیعیه که تلاش میکنن همدیگر حذف کنن. موضوعی که الان روی اون دارن با هم رقابت میکنن و از اون برای حذف همدیگه استفاده میکنن اینه که آیا در مجموع ما باید دوباره بریم مذاکره کنیم، با درگیری به جایی نمیرسیم، یا نه میگن با مذاکره به جایی نمیرسیم باید بریم بجنگیم. این باعث شده که جریان‌های مختلف در تهران، باندهای مختلف به جان هم بیفتن و یک نکته‌ای که دیگه وجود داره اینه که باندهای مختلف قدرت عموماً باندهایی هستن که در درون سپاه هستن. یعنی در درون سپاه عمدتاً داره این رقابت شکل میگیره. مثلا باقر قالیباف طرفدار مذاکره است، بقیه ممکنه طرفدار مذاکره نباشن، چون احساسشون اینه که اگر باقر قالیباف مذاکرات رو به یک جایی برسونه از این برای بالا رفتن از پلکان قدرت و حذف بقیه استفاده میکنه. بنابراین من جمع‌بندیم اینه که
با وجود اینی که در مقابل مردم ایران همه همسوان، همه باندای قدرت، یعنی موقعی که احساس این میشه که مردم قیام کردن همه به هم میچسبن که جمهوری اسلامی سقوط نکنه، ولی موقعی که جایی که میتونن با هم رقابت کنن این رقابت میکنن و به نظرم جنگ قدرت بینشون جدیه و موضوع مذاکره یا جنگ الان موضوع اساسیه. به همین دلیل امروز قالیباف گفته هم مذاکره هم دفاع، ولی علیرضا عرافی در حوزه علمی اومده گفته که نه ما مذاکره نباید بکنیم. علی خمینی هم اومد گفت هر کی مذاکره کنه این خائنه. بعد از اون ور حسین مرشی دبیرکل کارگزاران هم اومد گفت که نه ما ممکن اشتباهی میکنیم، مثل اشتباه قلیان احساسات باشه در زمان جنگ ترکمانچای که باعث اون بدبختی ترکمانچای شد و نباید این کارو بکنیم. ممنونم از تو همکارم مراد ویسی از استودیو دیگر ما در واشنگتن دی سی. دفتر کنترل دارایی‌های خارجی وزارت خزانه‌داری آمریکا اوفک اعلام کرده 4 فرد و 3 نهاد تازه در ارتباط با شبکه تامین تسلیحات برای سپاه رو به فهرست تحریم‌ها اضافه کرده. همزمان بلومبرگ گزارش داده با شروع دوباره محاصره دریایی بنادر ایران از سوی آمریکا، 2 نفتکش حامل نفت ایران مسیرشون رو به سمت پاکستان تغییر دادن. این 2 نفتکش پیش از آغاز دوباره محاصره دریایی آمریکا از خلیج فارس خارج شده بودند. همزمان وزارت خزانه‌داری آمریکا از تشدید فشار و تحریم‌های تازه علیه شبکه فروش و انتقال نفت مرتبط با محمد حسین شمخانی پسر علی شمخانی مشاور کشته شده رهبر پیشین جمهوری اسلامی خبر داده. وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه این شبکه بازوی اصلی جمهوری اسلامی برای صادرات نفت و کسب درآمده. میاد ملکی رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن با ماست. آقای ملکی، اگر این محاصره دریایی دوباره به شکل تمام عیار ادامه پیدا بکنه، به شکلی که جمهوری اسلامی نتونه واقعا نفتش رو بفروشه، به نظرتون از نظر اقتصادی چقدر تهران میتونه ادامه بده؟ ممنونم از دعوتتون. ببینید 2 تا قضیه هست، یعنی 2 طرف در واقع فشار اقتصادی این محاصره دریایی میتونه ایجاد بکنه. یکی واردات، یکی صادراته. در مورد صادرات خب نفت و پتروشیمی، موادی که از نفت تولید میشن، این بخش اصلیشه. اون یه مدت طول میکشه، مخصوصا درآمد نفت، برای اینکه خب ایران هم زمان رئیس جمهور بایدن و همین زمانی که این چند هفته پیش که محاصره نظامی نبود، خیلی نفت تونست خارج بکنه، هم از مخازنش توی در واقع داخل ایران و نفتکش‌هایی که پر کرده بود. خیلی از این 66 بیلیون دلار نفت ایران الان توی خارج از آب‌های بین‌المللی نشسته. این محاصره طول میکشه تا بخواد اثرش روی صادرات نفت نشون بده. ولی چیزی که خیلی شدیدتر و سریعتر جمهوری اسلامی حس خواهد کرد و اقتصاد ایران، اثرش روی واردات و مهمترین بخش اون واردات هم در واقع بنزین هست که هنوز جمهوری اسلامی باید بنزین وارد بکنه. از شمال ایران هم نمیتونه خیلی وارد بکنه چون روسیه الان زیر فشار شدید کمبود بنزین هست. واسه همین اثر این محاصره نظامی دریایی بیشتر روی واردات توی کوتاه مدت تا روی صادرات نفت و مواد نفتی و پتروشیمی. از نظر اعمال چقدر دست آمریکا بازه؟ چون در دور پیشین یادمونه که بعضی از این کشتی‌های ایران بسیار نزدیک به ساحل حرکت می‌کردن، از اون مرز ایران می‌رفتن به سمت پاکستان و بعد دیگه سر دماغه ورودی اقیانوس هند به دریای عمان می‌رفتن به آب‌های بین‌المللی. آیا از نظر اعمال این فشار و تحریم‌ها دست ارتش آمریکا باز هست؟ ببینید نکته خیلی خوبی گفتید. من فکر می‌کنم اون مشکل رو این دوره هم خواهند داشت و یه چیزی که من شنیدم از با افرادی که صحبت کردم، همکارای سابقم و همکاری که توی مسائل هستن و هنوزم در واقع درسی دارن، چیزی که شنیدم اینه که یه سری درسایی گرفته شده از اون مشکلات و اون در واقع مشکلاتی که تو دوره قبلی محاصره دریایی بود و الان میخوان جلوی مقدار مسائل رو بگیرن. حالا نوع ارتباطات دیپلماسی، فشار دیپلماسی روی پاکستان، روی کشورهای دیگه که ممکنه خب بتونن فشار بزنن روی پاکستان که اجازه نده
از در واقع آبهایی که به پاکستان مربوط میشه استفاده بکنه جمهوری اسلامی برای این مسئله. ولی به هر حال اگه اون قضیه انجام نشه، خب اون یه مسئله که خیلی در واقع بخش جزئی از این صادرات و وارداتیه که این محاصره نظامی میتونه روش اثر داشته باشه. من فکر نمی کنم اون یه مشکل اصلی خواهد بود روی فشاری که این محاصره نظامی روی اقتصاد ایران خواهد گذاشت. روزانه حدود 435 میلیون دلار در واقع ترید ایران هستش که از روی استریت هرمز روی تنگه هرمز میره که این محاصره نظامی جلوش خواهد گرفت. ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن. بر اساس گزارش رسانه‌های اسرائیلی، ارتش این کشور در روزهای آینده روند عقب نشینی از 2 منطقه آزمایشی در جنوب لبنان را آغاز می‌کنه. این مناطق با میانجیگری آمریکا برای بررسی توان ارتش لبنان در کنترل منطقه، جمع‌آوری سلاح‌ها و راستی آزمایی توسط طرف ثالث ایجاد شدند. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، این به چه معنا خواهد بود در جنوب لبنان؟ آیا به قدرت گرفتن دوباره حزب الله به نظرتون کمک نمی‌کنه؟ ببینید، واقعا متأسفانه میگم به شما، خوشبین نیستم، چون همه ما میخوایم که کشور لبنان، ارتش لبنان قوی باشه، دولت لبنان قوی باشه. فراموش نکنید که پارلمان لبنان بخش مسلح حزب الله رو غیرقانونی توصیف کرد و ما همه میخوایم که به جای حزب الله بیاد ارتش لبنان بیاد کنترل جنوب لبنان رو داشته باشه. برای اینکه به این هدف برسیم میخوان یک مناطقی رو تخلیه بکنن و همونطور که شما فرمودید ارتش لبنان بیاد اونجا مستقر بشه و شروع بکنیم به اینکه تحویل دادن و ببینیم آیا واقعا ارتش لبنان میتونه این کار رو بکنه یا نه. من واقعا خوشبین نیستم، متاسفانه باید بگم، چون تعداد اسلحه‌هایی که حزب الله داره خیلی خیلی زیادتره و بودجه نظامی حزب الله زیادتر بوده، اسلحه‌هاش مجهزتر بودن، به خاطر اینکه حزب الله اسلحه‌اش رو مجانی داره میگیره از حکومت بلافقی در تهران، در حالی که دولت لبنان باید پول بده برای خرید اسلحه. پس حزب الله در این سالها تونسته خیلی اسلحه بگیره، مقدار زیادی اسلحه از حکومت بگیره، موشک، و در این حال نیروهای حزب الله حاضر هستن که وارد یک جنگ داخلی بشن حتی برای حفاظت از اسلحه هاشون و مناطقی که زیر کنترل اونها هستش. پس واقعا با وجود اینکه بله اسرائیل قرار این بر اساس مقررات این توافق با دولت لبنان عمل بکنه، باید این مناطق رو تحویل بده به دولت ارتش لبنان و این کار رو میکنه، ولی نهایتاً واقعا ارتش لبنان موفق خواهد بود یا نه. ولی در این حال فراموش نکنیم که مسئله حکومت ولایت فقیه هم هستش که داره سعی میکنه که از لبنان، که از جنوب لبنان استفاده بکنه به عنوان یک اهرم فشار علیه اسرائیل و علیه آمریکا. ولی فراموش نکنیم که سیاست‌های خود حکومت باعث شده این که به جای اینکه جنوب لبنان رو پس بگیره، الان داره جنوب ایران رو از دست میده. حملات پی در پی آمریکا، نیروی هوایی آمریکا، نیروی دریایی آمریکا به جنوب لبنان، به جنوب ایران، به اسکله ها، به بنادر، اینها خیلی خسارت‌های بسیار سنگینی وارد کردن. پس در این حال به جای اینکه جمهوری اسلامی بیاد از جنوب لبنان استفاده بکنه برای فشار آوردن روی اسرائیل، داره واقعا جنوب ایران رو از دست میده و خسارت‌هایی که داره الان، واقعا خسارت‌هایی که الان اونجا هستش در جنوب ایران، سالهای سال طول خواهد کشید تا بتونن اونها رو تعمیر بکنن. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل ایران از تل‌آویو با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. میدونم که منتظرید برید و بازی آرژانتین و انگلیس رو ببینید که تا این لحظه دقیقه 12 بازی فعلا 0-0 هست. ممنونم از همراهیتون. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.